दोस्तों वक़्क़माई गुल सलाम अमजु की आय मादा यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शायद शुमोई डिस्कशन कस्त ज़्यादा शिंदा बाशन ख़ास तौर पर कस्त द मैदानी तालीम की कस्त न सिर्फ वालिदैन र परेशान कदा कस्त उस्तादार यानी टीचरारा हुकूमतार कस्त हम चीज़ा कदा परेशान कदा ये सवाल व वो सवाल ही अस्त कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कस्त में तने यक बुलुक मुलाजिमतार या यक बुलुक जाबहार कस्त az giri insan ha bigra پس یک کلان مخمسه است درباره والدین از خاطر ازی است که شما خبر هستین والدین برای اولادها کست بسیار زیاد اینوستمنت مونه من ایژوکیشن کست دیگه حالیو بچه کست بیخانه بوره برای هایر ایژوکیشن هم کست بیخانه یک تیم کست من یک فیلد که بس در آخر ازو قدیقس کلو استرگل و خرچه و زحمت و خواری هم از طرف ایکوابه کست هم از طرف استودنت آخرش توخ کنه که مثلا برای زو جاب یا برای زو ملازمت یا برای زو پوزیشن که مطابق از مهنت کدد او کسته نو پوزیشن اگزیستید نمونه یا کسته وجودید نداره اور کسته آی آرتفیشل اینتلیجنس کسته تروی زو کسته موشه پس امزو خاطر کسته ای کوابارم کسته پریشان نه استاداره اونایی که ماهر تعلیم است اونها هم پریشان نه خاطر ازی که اونام گیار مو ای کورس رکی مطلب مو ډیولپ کده یا فر مثال ای सब्जेक्टार की मतलब मो दरो पढ़ाओ मनी या ये मटेरियल की मो दरो पढ़ाओ मनी आया इना कस्ते रेलिवेंट मुमने 5 साल बाद 10 साल बाद 20 साल बाद 30 साल बाद मस्तन कस्ते तो की एक स्टूडेंट तालीम तरबियत में दिगाल मनी 10 साल 20 साल दिगा वो मतलब बाय दमनी फील्ड खुबाय दिगाली मस्तन कस्ते आया मैं तनो कस्ते रेलिवेंट पाशा बस भले हुकूमताम कस्ते मुशाचर की मस्तन अगर एआई कस्ते कुलुक جابای انسانار کست که بیگره از گیر انسانا یا باز یک بلوک مردما کست بیروزگار میشه باز حکومت تا قضنا چیکار کردنی مثلا روزگار خکته ایشو است برای حکومت کست خاص طور پر برای نشنل سکیوریتی به هر حال شما د مقصد کست د مطلب رسیدین کست این نه صرف بلی ازهانی استودنت ها کست که اونا برای فیوچر شی وری منا والدین ماهر تعلیم کست لیدرای قوم کست اقوام منی هر قوم کست لیدرشپ کست بریزی پریشان میشه حکومت ها کست دبریزی کست پریشان میشه دیگه یک بسیار کټه ایشو است بس د مقابل ازی شاید منی ازی آرگومنت مخ سایت پریشانیش گفتی مطلب و آدمایی که ماهر است شاید شما آرگومنت از نرم شاید شما شنده باشین یا مطلب شما نقطه نظر از نرم کست شما شنده باشین که مگه یار बेशक मतलब एक बुलुक एआई में तना शायद एक बुलुक स्किल्स रखते या एक बुलुक महारता रखते रिप्लेस करना लेकिन एक चीज़ की मस्तन कस्ते हमेशा इन डिमांड मुमरा हत्ता कि द दौर एआई शायद कस्ते इजाफा हम शुना वो स्किल कस्ते लाजमी अस्ते क्यों कस्ते मने निसाबी तालीम बाया कस्ते मने तालीम निजा चीज़ कस्ते बाया यगो तम महारत अस्ते क्यों कस्ते द हर दौर कस्ते में चला वो क्रिटिकल थिंकिंग अस्ते बस मसला लेकिन हाल हो आदमी की माहिर است و دماغ خود زو کلیر است که کریتیکال تینکینگ چیز است لیکن وقت که تو امیر دبلی چیزا کسته بری مطلب تو مردمار کی بگی برای مردما کسته یک ابسترکت کسته کانسپت است یک ابسترکت کانسپت دزی سنس است که یار اونا کسته یک عملی نمونه شی کسته یک چیزی که مثلا تو بگیر کریتیکال تینکینگ اونا گو چیز د دماغ از نه گو چیز مجسم کسته نمیشه یعنی یک گو چیز واضح کلیر نیه برای تمامی نیال اونا که آدم ماهر آدم است اونا خبر از نه واضح است لیکن برای عام آدم واضح نیست الفر مثال کسته برای elementary teachers کسته یا टीचरای که مثلا د پرایمری لیول یا فر مثال د ابتدایی که اونا پڑھاونه شاید د بلیز نه کسته کلیر نباشه که کریتیکال تینکینگ چیز است الفر مثال ما اگر استاد یا معلم یک کلاسی 1 باشم یا کلاسی اول باشم یا صنف اول باشم علی ما بخوایم استودنتار کسته کریتیکال تینکینگ یاد بدم ما اور کسته چطور یاد بدم یا فر مثال ما یک استادی کلاسی 8 باشم یا صنف 8 یا گرید 8 یا هر رنگ شما مطلب برایش واضح است حال ما استودنتای خود چطور کریتیکال تینکینگ یاد بدم حتی ما د زی لیول شمور بگم که بعض اوقات د لیول کالج د لیول یونیورسیتی کسته پروفسورایش کسته برایش کلیر نیست که تیگه مثلا کریتیکال تینکینگ را گپش میزنه لیکن کانسپت برایش کسته واضح نیست پس اگر تو یک ایکا وابا باشی
بس اگر تو بگیار ما کسته تو بیش نگوش کنی ماهرات تو بگیار دزی دور از مو کسته که سکیلی که تو اولاد خورده ده میتونی است تمام اهم سکیل کسته و کریتیکل تینکینگ وزوی که بابا خامخا سوچ خمون یار مای کریتیکل تینکینگ چیز بلاست که الان مایر کسته اولاد تا خد بدم ایر ما د ټیوشن ایر پڑھاو میتون ایر ما د لنگویج سنټر پڑھاو میتون ایر ما د کمپیوټر سنټر پڑھاو میتون ایر ما د گو خاص اسکول رفی کده ور ما پڑھاو میتون چیز یاد داده میتون چطور کسته میتون پسی کسته برای اونایی که ماهر تعلیم است هم اهم سوال است برای حکومت هم کسته اهم سوال است خلاصه کسته یک کی کریتیکل تینکینگ چیز است این مثلا د عنوان یک ابسترکت کانسپت برای یک بلوک مردم کسته مثلی مثال شما شندین دیگه که مگه خانه تاریک باشه و پیل باشه دیگه درونچ کسته هر کس که در یک جایش دیست میزده و مگه یار پیل کسته اینی یک گوش که دیست خورده دومی پیل میزده مگه او پیل کسته اینتا معلوم شه یکشی ده خورتومش دیست میزنه یکشی ده پایش دیست میزنه یکشی ده پشت یکشی ده کوریش دیست میزنه خلاصه هر جایی که هر کس که هر جایش محسوس کنه و مگه یار این امزی آلسته پس دیگه ما امزی خاطر کسته این ویدیو را میخواستم کسته برایشم جور کنم که بگم کریتیکل تینکینگ چیز است مثلا یک ساده ترین مفهوم زیری که ما پیدا کنم که مثلا که برای یک معلمی ابتدایی یا فر مثال که تیچری پرایمری لیول هم که کلیر باشه یک کواب هم که برایش کلیر باشه یک استودنت هم برای زو کلیر باشه برای یک ماهر تعلیم هم که کلیر باشه دیگه مثلا که دیگه ما خود مچر کی یک زمان که استاد منددم دیگه مزو خاطری چیزا که دغدغه مست که میگم یارا گو چیزی که تو شنیدی تو او در زبان تو اکسپلین میتونی که مثلا که نمیگم تمامی اگر مطلب فول کانسپت برش کلیرنش کم سے کم یک کلان حصے مردما که برش واضحش نه خب مقدمه که کلو شد اینال که ما میخوایم در عنوان یک چند مثال که برشم که کریتیکل تینکینگ مطلب واست است لیکن چند اکسپکت چی که شما میتونین نور شما دزین شما تجسم کنین مطلب یک کانسپت که یا گوتیم شما بشنون که یار کریتیکل تینکینگ کم سے کم در دماغ شما چند مثال که باید که بفهمین خو یار اینی ترتویر گرفته یاد داده میتونی فر مثال که مزو خاطر که خب برای ازو که ما میخوایم که شما یک مدل نشو بدیم مدل بالکل ساده بالکل سلف اکسپلینیتری است اگرچه مدل که یک دنه سایکولوژیست که پیش کرده که او فر مثال د مختلف کالجا که پڑھاو کرده د یونیورسیتی که د نام ابراهیم مازلو که شما نام شرکت زیاد شندین دیگه او که منی کولمبیا یونیورسیتی هم که در نظر ما که د یونیورسیتی است که یک آیوی لیگ یونیورسیتی منی زوم که پڑھاو کرده دیگه به هر حال هوی مطلب یک چیزا داره یک پیرامید داره مثلا یک مدل داره دیگه ما که نام مدل مگم نام پیرامید مگم تو مطلب مردم گار تور میزنی کامپلکس نه ما کامپلکس نم شما که من نشو بدم بس مفهمین که یاری چه ساده کانسپت است بس بعض مردم شاید بگی یاری کانسپت ساده ہے که مثلا بالکل ابتدایی است لیکن افکتیونس از یک است مثلا که بگی که کارآمدی از یک است دمزی است که مدل که ما شما رو میخوایم نشون بدیم که بسیار ساده مدل و خود از این مدل که از دل کریتیکل تینکینگ که برو بداشته و ایو تر مدل است که ایر که نه صرف د اسکولا که استعمال میشه منی اسکول که یعنی منی ایژوکیشن سیستم استعمال میشه منی اسپیتالا که استعمال میشه منی کلینیکس که استعمال میشه د لیول لیدرشپ یعنی منی حکومتی لیول که استعمال میشه که وقتی اونایی که مطلب که اونایی که مطلب پالیسی میکرز اونا که د لیول حکومتی اونا میشنه سوچنه این مدل اپلای نه خلاصه اگر تو یک عام تیچری تور که اپلای منی اگر تو یک نرس است یک دکتر است تور که اپلای نی اگر تو یک پالیسی میکر د لیول حکومت است که تور اپلای نی اگر تو میخوای سوال لیدر قوم خو جوړ شنی یا فر مثال تو میخوای قوم خور که از منی برو بدر کنی این مدل که تور هلپ خب ما که چیزش گفتم منال که مدل که نشو میدم نی مطلب لکایی از مار اگر شما که خنده بیتنین یا مثلا که یک کیمرا اگر ما خز نزدیک ببرم که کم کم برایشم که واضح شونه دیگه شما میگین مطلب یک مثلث است که کسته د عنوان پیرامیدز میگم منیزی که صرف شما کسته میگن توتال کسته 1 2 3 4 5 لیول داره و د پالوش تخم یک دنه تیر کسته نشه اشتم بزینجم کسته ما یر درو موگم که نامم زو چیزر کسته نام سایکولوژیست اشتم ابراهیم مازلو کسته وزید کسته هیرارکی اف نیدز کسته
هیرارکی مطلب حساب کنو کی طبقه بندی دیگه همین که شما در میگرین مثلا یک مثلث که شما میگرین بنیادی ترین چیز شکست دادتا زباد یک نیکست لیول تو از اینجا مثلا کس رنگه گیم رو حساب کنو گیم روشنی مطلب تو اولنا استیج کس فول ساده فول آسانه وش که تو مکمل کرد تو د نیکست لیول پروگرس نی और के मुकम्मल के तो द नेक्स्ट लेवल प्रोग्रेस नहीं और के मुकम्मल के नेक्स्ट लेवल प्रोग्रेस नहीं के कदी तो بدونی اینی که سلف چیزا که او فول د تاپ شسته دیگه تو مثلا که ما وقتی که مطلب شمار که نشو بدم شما شاید دزین چه میگه یاری خو زردی چی گو سایکولوژیست چیز بود که مطلب که ایر پیش کنه خو ما خودونم که مفهمی لیکن یقین که اینمی ساده مدل که ایر که دکتر و نرس هم که استعمال نه ټیچرز هم استعمال ما درو خود ریپیټونم لیکن از خاطر زیو چر کیو که یک پرکټیکل ټول که د دې تستویده و ای که برای تو واضح نه که ای کریتیکل تینکینگ چیز بلا است که مثلا از دی لزو تو قص ساده چیزا جور میتونه که او که تمامی که زوره استفاده میتونه خب ما اول طرف مدل که ما برش اکسپلینم بزور میگم که مطلب چطور دکترها یا نرسا استعمال نه چطور ټیچرها استعمال نه چطور پالیسی میکرها استعمال نه بزو بعد که موگم که ای مدل که چطور از دلی کریتیکل تینکینگ برو بدرشته بس دیگه مثالاشم که برایشم که میدم بزو که کم چیزام شم خاطر کم حوصله کنین دینجی خب اینال مثلا دا اول نه لیول که شما تو کنین یه میگم مثلا فیزیولوژیکال نید مثلا میگه تو انسان که ضروریات شستنه اون که خود پنج طبقه در یا انسان 5 لیول در تو اگر یک بنیادی ترین چی مطلب اول نترین چی اگر تو ذره چی پورا نکن تو د بالنا رفتن میتونی دیگه انسان که میخوای اول ای ضروریات پورا کنه از بعد دیگه ضروریات د نیکست لیول ضروریات خو مرزو بعد د نیکست فول د تاپ شکستم خب پیش از اینکه مثلا ما اکسپلین کنم بگم که مثلا این مدل ای ابراهیم مازلو که چطور آورده دیگه علی مطلب یالی ما اگر کلو دیتیل بورم بزو که موزبلی تاپیک آف موری چرکی اینجا که مودو حساب کنی سکول آف تھاٹ منی سایکولوژی مو تقابل چی من یک فرویدین است یک که پازیتیو سایکولوژی است ما دو دیسکشن که نه مورم ما طب خالیش مور میخوایم شاره کن دوستایی که میخواد اینترستید باشه و خودون چی که میتونه ایر مزید اکسپلور کنه لیکن ما صرف ایر میخوایم بگم که مثلا ابراهیم مازلو که اگزمپلری آدمای مثالی آدما نمونه آدما که اونار که زندگی نامی از نار توخ کرد میخواست که مثلا که نفسیاتی که تجزیه کنه که اینا چطور د زو تاپ رسته د بنیاد زو از دل زو که او یک د زی نتیجه میرسه کیار که انسانا کی باید که مختلف ذریات داره تو مختلف لیول داره مثلا که از زندگی نامی چیزا که بنیاد کیس استدی دینوان کیس استدی میگیرن نمونه انسانار که از دل از اونا که او که چیز برو بدرنه یک مدل که بدرنه یک نتیجه بدرنه یک نتیجه اخسنه اینمی خود ازی که نشانی کریتیکل تینکینگ کیس استدیز ریال پرکتیکل لایف چیزا بس ما باز د برای مایم که بیل کول مای مدل که کم اکسپلین کنم ما چر که میخوایم واضح کنم و بگم که مطلب از دلی این مدل که منی مذهبی از موم که است مطلب منی مذهب شیام است لیکن نیو که د جایزی که مدلی تر باشه مدل این تره بزور ما اکسپلین که مطلب د جایزی که نولش طرف بال باشه که چار نولش که طرف تای خب دیگه او مطلب چیز است خو نال موری ما که مدل که اکسپلین کنم این مطلب بالکل ساده مگر انسان کی اول بنیادی ترین ضروریات چیره که باید اول پورش نو که فیزیولوژیکال نیدز است خوش ما تمامش خبر هستین که فیزیولوژیکال نید از مو که چیز دیگه مثلا تو گر کوریم پور باشه اگر تو کوریت پور نباشه اگر تو گوش نباشی دیگه چیز دماغ تو کار نمیکنه جان تو درد نداشته باشه صحیح دیگه مطلب او چی میشه هومیوستاسیس که مطلب جان تو دمنه تعادل باشه بخشش باشه ما مثال میخوایم بگم اگر فر مثال تو پیخانه تو اگر ما تو دیگه تو دماغ دیگه چیز کار نمیکنه تو میگی ما اول که برم چیز اگر فر مثال گلاب روی پیشاب تو ماده باشه پیشاب فول زور کرده باشه تو دیگه هیچ چیز دماغ کار نمیکنه اول ما که باید تشناب برم یا پیخانه برم یا لیترین برم هر چیز که شما که میگین گلاب درویشم که دیگه مثلا از خاطر زود مو دوباره فیزیولوژیکال نید میگه اگر تو گوشنه یا اگر تو بیخاوی
فول خواو بلید زور که توست تمام چیز بیزار میشه میگه ول برم خواو کنم خواوم پورش نه دیگه شموش اندین که مگه اگر انسانی که منده است مطلب بله باجریم کسته از بستری نرم کده بهتر تو کسته بلیش خواو موری که تو دیگه نال او چیز است که اینا فیزیولوژیکل نید است که مثلا انسان کسته خوراک شی خواو شی هومیوستاسیس یعنی منی جانش کسته تعادل کسته اینا برابر کسته باشه دیگه کسته فر مثال کسته جنسی ذریعه چیناش کسته تمام کی پورا بود از او بعد کسته او در یک نیکست لیول موره نیکست لیول کسته سیفتی است همطور که مطلب مومنیزی چیزم شی که او ضروریاتی محفوظ بودوش است که توم گرما خانه کسته داشته باشم ما کسته ملازمت ما داشته باشم یک سورس اینکم ما داشته باشم که ضروریات تو پرش نه دیگه سیفتی تو مای که تو مطلب یک ملازمت داشته باشی یک خانه کسته تو داشته باشی کالا کسته تو داشته باشی فر مثال کسته تو جان تو د خطر نه باشه دیگه نی چیزا کسته سیفتی نیدز است وقتی که تو مطلب فیزیولوژیکال نید گوش نه که مثلا بعضی اوقات اگر تو فیزیولوژیکال نید داشته باشی تو سیفتی د خطر میندختی دیگه مردمایی که برای دوزی مور خودم زیه دیگه نه که مثلا دوران دوزی تو میتونی کشتش نی یا فر مثال مردم تو بگیره تور محکم ټپ کنه یا دیگه نال مثلا کسته توخ کو دیگه دنزی لیول کسته مردم چیزا کسته مور وقت که تو سیفتی نیدز تو پورا شد از بعد کسته تو لاو اند بلانگینگ کسته از بعد کسته تو میخوای حصه گروه باشی حصه خاندان باشی حصه یک فامیلی باشی حصه یک چیزا کسته یک قوم باشی یک چیزا داشته باشی دیگه این ضروریات که پرشت از بعد کسته مردم طرفی استیم کسته مور نیکست لیول کسته سلف استیم دیگه وشنی که مطلب این ضروریات مردم که پرشت بازو کسته ریکگنیشن میخوای ریسپکت میخوای کسته از مردم کسته بازم خاطر کسته مردم برایزی که ریسپکت مردم شنوشنی مطلب صحیح باز مردم کسته کټ پارتیا کسته ترو مره میم کټ پارتی د دیگه زبان مطلب مهمانی کسته برای مردم میندخته بعضی مردم کسته یک کارمونه بعضی مردم یک کارمونه دیگه اونا تمام شی از خاطر زیسته که او یک ریکگنیشن میخواد یک ریسپکت میخواد یک مقام میخواد یک چیز میخواد و از تمام آخری استیج کسته سلف اکچوالایزیشن او تیم مرسه که تو میگی یار ما بهترین ورژن از خود کسته باشم مطلب ما هر تالنت که ما دارم چیزا که دارم ما ور د فول پتانسیلش کسته برسم دیگه یک است از دیلی چیز گرفته از دیلی اگزمپلری آدم گرفته اگزمپلری آدم مثالی آدم کسته اونا د لیول سلف اکچوالایزیشن ورسه اونا کسته نزدیک مردماش ریکگنایز مونه نمونه ازو که د زو لیول کسته اونا بالتر رفته نزدیک مردم ریسپکت مونه نمونه ازو که د کم لیولش بالتر رفته او کسته تالنت از خود خودتونه پتانسیل از خود خودتونه ما فول د چیزی از خود کسته برسم دیگه او کسته اینستاین وری آدم کسته توکن یا فر مثال کټ لیدرشپ نالمستان کسته از نگاهی پاکستانی اگر توکن اونا قاعده اعظم ولا اقبال کسته مثال میدم ما ساده مثال از خاطر زی میدم که برای مردم کسته یک مردم میتونه قدزو کسته یک ریلیونس کسته از رفرنس برای تمام کسته باشه و در دیگه نمام گرفته میتونه فر مثال اگر شما ایرانیار توکنین یا شیار توکن بریز نه کسته امام خمینی کسته یک چیزا میشه اگر امریکایار توکن او ابراهام لینکن کسته مثلا کسته دینوان یک مثالی یا نمونه شخصیت کسته بریز نامشه به هر حال مطلب مای کانسپت کسته شمور نشو دادم اینال کسته ما توخ کو اینی کسته از دیر کریتیکل تینکینگ کسته برو بدرشت حالی مازلو کسته ابراهیم مازلو چطور کریتیکل تینکینگ آل تمامی یک بلوک از مو کسته زندگی نامه میخوانی شما یک بلوک مردم زندگی نامه خواندن یا توغمونی فیلمار توغمون یک بلوک فیلمار کسته د بنیاد زندگی نامه یک بلوک داکومنتری کسته دوانی زندگی نامه است در دور از مو کسته شاید شما پادکاست گوش کنین که یک بلوک زندگی نامه را کسته موگه برای مردم کسته دیگه علی خو فرقی یک بلوک مردمایی که زندگی نامه ها یا بایوگرافی ها را کسته که گوش کردن توخ کردن خواندن در مقابل از او قد مازلو ابراهیم مازلو چیز بوده که دینوانی سایکولوژیست فرق چی بوده که کسته کریتیکل تینکینگ داشت او کسته از یک نقطه نگاهی پرکتیکل توغنه یار هر زندگی را او کسته از کیس استدی کسته توخ کرده از کیس استدی توخ کرده از نمونه توخ کرده میگه از منی ما چیز یاد میگیرم دیگه اینی که تو درو یک کیس استدی نی مثلا کسته صرف گوش کرده انجوای نمونی فرم سال مردم است بایوگرافی تو نه گوش نه انجوای نه صبحش کسته مطلب یک ریزه پارچمون یک لوکش زیاد چمون لیکن این آدم کسته استادم شم گه خو فرم سال اگر تو زندگی نامه چنگیز خان میخوانی اون میگه یاری چطور کامیاب شد
نه اسکول رفتد، نه یونیورسیتی رفتد، نه کالج رفتد، نه گو میلیتری اسکول رفتد، نه ز گو میلیتری اکادمی کست برو بداشتد. یک آدمی که مثلا کست هیچ طور تنیست یار قص کट्टा جنرال جوش نکی تا امروز کست مردما نمونه مطلب کست مردما کوشش نکی نه صرف فوج را د بنیاد ماډل زو کست جوړ کنه حکومت بنیاد چ کست میخوای یک بلوک لیدرا کست میخوای نمونه زور کست استعمال کنه حتی که بعض دهشتگرد گروپا کست طریقای زور کست در ورژناش کست استعمال نه دیگه تکتیکای زور کست استعمال دیگه الو مثلا کست میگه یار هیچ چیز بود که د اینچ کست رسید مطلب اونجی صبر مونه سوچ مونه مثلا کسته همزول اینی که مطلب خالی یک چیز را اوش کرد توخ کرد یا خواند و رفت نه میشنه بریک میگیره وقفه میگیره توغونه سوچ نه رفلکت نه دربارش که چرا از دل از ما چیز یاد گرفته میتونه از دل از چیز پیغامه ما از دل از چیز برو بدر میتونه اینیر کسته کریتیکل تینکینگ و که مثلا کسته فول عام ساده مثالایی که دیگه کسته توخ کرده از بلیش کسته تیر میشه اینا کسته نه ما کسته صبر نم و یک بلوک مثلا کسته صرف یک مثال نمیل یک بلوک مثالای دیگر سیمیلر فعلا یک دنه اگزمپلری انسان خو یک دنه نیه دیگه یک بلوک است تو نار که مدل شیشتی بس تو یار مشترکات مزنا چیز است اگر تو فرض مثال 100 دنه 200 دنه 500 دنه اگزمپلری آدمار یا مثالی آدمار که تو یشتی بس تو نی خو اینا چیز مشترک داشتن دیگه اینی مشترکات چی کسته دیگه د بنیاد زو دیگه اینیر کسته مو کریتیکل تینکینگ خو اینا مثلا ما بیل پرکتیکل مطلب یک مثال ده ما دیگه مثالام کسته میدم ما کسته بیل کی بگم که از دیلی از این کریتیکل تینکینگ کی مطلب نمونه شی که مثلا این مدل برو بدرشدن که الان چقدر ساده ما میگم که مطلب شما میگین یاری خو مطلب کامن سنس دیگه ضرورت زینی که تو گو سایکولوژیست باشی تر مدل داشته باشی یک بلوگ از ما الریدی خبر است دیگه لیکن تو همین مدل کسته چقدر پرکتیکال این الفر مثال منی سکول سیستم کسته تو تیچرها کسته یا ایژوکیشن سیستم ما امریکا ما درو گپش میزنم دیگه نالو نا تو نام یار اگر تو میخوای استودنت تو پڑھاو کنی گول टीचर چیز است که مطلب تو استودنت خورده انزی لیول برسنی نه بازو مگه یار اگر یک استودنت کی از خانه ما اگر او خوش پورا نشده باشه مثلا کسته خود انزی لیول دیگه اگر یک استودنت د خاو باشه چې ماش د خوش پورا نشته باشه بزور تو چطور میخوای د نیکست لیول ببری ازور یا د زو چطور د نیکست لیول چطور د نیکست لیول خو مقصد تعلیمی است که سلف اکچوالایزیشن طرف سلف اکچوالایزیشن ببره دیگه اگر او یک استودنت ما کی خوش هی پورا نیه یا فر مثال کسته او جان چ هی درد نه یا او فر مثال د خانه سیف نیه ای کیش تب منه یا بیش تب منه ای کو بیخ منه جنگ و فساد نه اگر روی خانه محفوظ نداره باز روی استودنت ما چطور میخوای تعلیم بدی تو مطلب اینی یک پرکتیکل یوز منی تعلیم است باز همزو خاطر منی اسکولا کسته مگه یار یک بلوک فامیلی است که غریبه نمیتونه اولاد اخ چیز کنه باز همزو خاطر تو نه که د اسکول کسته لانچ آفر مطلب خوراک کسته آفر میشه باز د اسکول کسته نرس است که مثلا کسته استودنتار کسته تو کنه یا اونش کسته یک سوشال ورکر است که یار تو نه که اگر ایکیش یا بابیش گوش نشنه یا فرمسال جنگ نه فساد نه یا خانهش محفوظ نه استودنت از منیز خانه برو بدر کنه یک محفوظ جای کسته شیر برسن دیگه همزو خاطر تو کو مطلب یک چیز است که او منی نظام تعلیم کسته تو خور کسته استعمال میشه مطلب تو یک لاجیک میده یک چیزا میده باز منی چیزا کسته دیگه نال مثلا کسته توخ تعلیم دیگه ما گفتم یک توخ منی اسپیتال نرسا و دکترام کسته استعمال دیگه مثلا یک دنه پیشنت کی ما یا فرض مثال یک مریض کی ما اونا اولینی ضروریات چرتونه تو نه که فرض مثال آدم اگر جان چی درد نه یگو مطلب سیستم شی یا چیزیش خب بریم زخ مردم اسپیتال موری دیگه لیکن مطلب اگر تو میخوای دینوان یک نرس یا یک دکتر تو میخوای یک پیشنت خود ایژوکیت کنی که مثلا کسته او چطور از بعد دیگه مزید تناجور نشنه دوباره د اسپیتال نه یا چیزا نشنه مگه اگر یک پیشنتی د درد باشه درو منی درد است تو دوزو زمان نور کسته دوباره هیلدی فود کسته یا فرض مثال دوباره سیفتی گو میډیکیشن خو تو چیزا خو نمیتونی شره دیگه همزو خاطر کسته تو باید اول نور کسته دوایی پین بیدی شره پین چی که ریلیف شد و که ریلکس بود از بعد کسته تو را یاد داده میتونه که او چی کسته خود چطور نگاه کنه چطور هیلدی فود بخوره یا چطور دوایی خسر وقت بخوره یا فر مثال کسته چطور کسته یا گو کار نکنه که فر مثال کسته دوباره مجبور شنه ده اسپیتالایز شنه یا فر مثال ده دوباره چیزش نه دیگه او کسته سیفتی نیدز شیرم کسته تو غنم مثلا کسته انتریو نده که مثلا ده خانه تو محفوظ است یا نی است یا
خیال خوشته میتنه نمیتنه تو زردی دره که یا نداره دیگه اینی چیزام کسته تو خونو اگر بود زردی سوشل سرویسیس کسته برش میشه یا فر مثال کسته زردی هلپ شونه که گرد خانه نگاه نمیتنه گو جای دیگه کسته گو فسیلیتی دیگه کسته برش چیزا کن تو مستن ده اینج کسته مطلب مردماشی چیزر کسته نه صرف استعمال نه حال دیگه مستن کسته حکومت هم وقتی که مطلب میشنه اونام گیار مو کسته اول ضروریات مردم کسته اینج پورا کنی آخر حکومت ذمہ دار شسته یا مثلا هر لیدری قوم کسته میخواد که قوم شرکسته از این زیج داونج ببره بس تو خالی اینج مطلب فیزیولوژیکال نید شی من خوراک شی بس سیفتی مردم اولی داشته باشه جاب داشته باشه اینی چیزا کسته این ضروریات حکومت که از بعد طرف تعلیم شی موری از بعد کسته تو طرف دیگه چیزاش کسته موری تو که مثلا کسته یک بالکل ساده مدلی که بالکل کامن سنس است دیگه نال مثلا کسته او چقدر کارآمد است که نه صرف کسته تور منی میدان تعلیم میدان صحت میدان پالیسی میکینگ کسته در هر لیول کسته توره استعمال کسته میتنه پس اگر تو فرم سال میخوای صبح د گو لیول کسته تو لیدر باشی تو باید کسته سوچ کنی که یار ما مطلب این مردمی که گروهی که مطلب تو لیدر کنی نه تو این ضروریات از نرماش طور پورا کنی اگر مقصد است تو سلف اکچوالایزیشن است هر کس که میخوای که مردمایش کسته بهترین کسته باشه دیگه اولادش بهترین باشه قومش بهترین باشه مردمش کسته بهترین لیول برسه پس او کسته هر ضروریات بنیادی ضرورت اول زیادتر توجه تا که تو بهتنی منی نیکست لیول کسته اونار پیش بگیری خب دیگه نال مثلا کسته یک مثال کسته دادم ما کسته شروع از کریتیکل تینکینگ دادم بس ما کسته برایشم کسته یک نمونه آوردم دیگه نال شاید بعضی شما کسته تعنوز کسته بیشتر سوچ کنه بگیار تو خود خالی درباره هیرارکی آف نیدزی ابراهیم مازلو کسته تو کسته گپ زدی دیگه اینجا کریتیکل تینکینگ از مو کسته د کجاست کریتیکل تینکینگ تو قال ما گفتم که ابراهیم مازلو کسته چطور ابراهیم مازلو کسته چطور استعمال کرد کریتیکل تینکینگ را لیکن منی علاوه امزی کسته شما کسته منی میدانی تعلیم کسته گر موتوخ کنی دیگه اینجا کسته چیکار میشه که بالکل انمی ماڈل کی یک است استعمال کرده که مطلب ماڈل نمیگم مو درباره از هیرارکی اف نیدز شما دیگه درباره گپ نمیزنم ما مطلب درباره طریقه کار شر میگم که ماڈل از دیل زو کسته برو بدر کرده او چیز است او کیس استادیز است او مطلب ریال ورلد پرابلمز است اینا یک انسان تو یارر چقدر تو بیش دیفاین کنه برش بگی کریتیکل تینکینگ اینی تر است او یک روز داچ بنا دو روز داچ بنا یک هفته بعد که تو زو پرسان کنو کسته زیاد چرفته پس تو چطور میتونه که یار بغیر از اینکه فرم سال گو کس دیفینیشن د دماغش باشه او کسته اتوماتیک کسته بیش نمزو علی سوچ کنه ایز سیکند نیچر شونه تو باید او رو قص پرکتیس بیدی گو کسته ایز سیکند نیچر شونه دیگه از تمام کټه مثال شکسته خود ریاضیه خو متى ما کسته ساده مگم دیگه مردمار اگر تو که هر پرابلمی که تو میدی هر مسئله که تو میدی تو که هر استودنت که هر چقدر که تو زیاد پرابلم که تو شروع میدی شروع استرگل نه دیگه شروع کست استرگل ام سیم پرابلم که بار مختلف ورژنش که ما گرو حل کنه دیگه لیول میرسه که کست چمکورکی کست میزنه حل نه د دماغ خو کسته شیشته حل نه یه د زرد پیپر اد نشنه زردی کلکولیتر اد نشنه زرد کامپیوتر اد نشنه او خود کسته سوز نشه چرا بس کی کلو پرکتیس کده او سیکند نیچر شکسته میشه پس اینی چیز کسته اینی اصل طریقه پڑاو کدوی کریتیکل تینکینگ د نظر از ما اینی است پس او چیز است او است که یار تو مگه برای زی کسته مو ترکه تو برای میت کسته تو یک فاندامنتالز یا بنیادی تعلیم رو تو باید داشته باشی که مطلب اسکولا کالجا مون بنیادی تعلیم فاندامنتالز را تو یاد میده لیکن از منی فاندامنتالز که تو میخوای ترانزیشن کنی یعنی تو اپلای کنی نالج خور اینجا کسته اسکولا کالجا یونیورسیتیا کسته اینجا کسته کم ناکام میشه از یک لیاس کسته چرا ناکام میشه از خاطر زو که اونا کسته استودنت را کسته ریل ورلد والا پرابلمز کسته یا کیس استادیز یا سیچویشنز کسته زیاد نمیده دبریزی کسته دیگه نمز خاطر کسته نالی یه چیز کسته مثلا منی میدیکل فیلد کسته در نظر از ما و متر کسته منی قانون کسته کم زیادتر است و از خاطر از است که اینا کسته هر پیشنتی که ما بلکه مطلب ما دی طریقه بگم شروع که مطلب ما د امریکا ما دادم بریز ما تر سینس نمیده
kinch kasta har चीज मर्दमा रिकॉर्ड ना फॉर मिसाल अगर तू पेश डॉक्टर बोरी या तू फॉर मिसाल डॉक्टर प्रसान कनी एज नर्स कस्ते तू प्रसान कनी हर चीज तू रिकॉर्ड ना हर गबी की तू मुगी टक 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 वो रिकॉर्ड का दरिया हर गबी की फॉर मिसाल एक पेशेंट मुगा और कस्ते रिकॉर्ड ना हर टेस्ट के बरे जो रिकॉर्ड ना रिकॉर्ड पूरा मेडिकल रिकॉर्ड्स कस्ते जो हत्ता की फैमिली आइश या दोस्ताश नाम की दवारे जुमा या गो गप मिशना गो नौ गावरम कस्ते मनिश रिकॉर्ड ना خو پیشنت انتر گفت فامیلی انتر گفت انتر گفت دیگه او تمامش کسته بس ما میاره یک دکتر کسته یا فرم سال یک نرس کسته تایم زخ بسیار قیمتی است اینا چر یک کلان حصی تایم خور کسته یک کلان حصی ریسورسز خور برای داکومنتیشن مگه اورم کسته خاص طور پر اورم هر مریض ر کسته هر چیز کی مگه هر یک دوائی کی طور میده تو کسته ریکارد میشه بس موتر کسته نه قانونم کسته هر چیز کی تو مگی ټک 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 ریکارډ میشه تو قد انشورنس والا مور هر چیز کی تو مگی گا وایس ریکارډر رشته است تو مگه یار ما نی چیز رکسته برای ریکارد کسته میلم आवाज ترار گا کی تو مگی تو ریکارد کده او منی سی ریکارد کسته میشه منی اسکول چی بور منی کالج چی بور سیمیلر است هر چیز تو دوباره تو هر ریزه پیپر کی گیر کدو ریکارد کسته جورن بعضو قط تو کی فول کټ تک فایل پیپر کسته برای یک فرد چده تو ایران مشکیار این فایلات کجا ما دی قص کلوچ ما کی هر چیز کی تو گفته هر چیز کی تو نار نشوده دی هر چیز تمام شکست ریکارد چاهی که اسکول باشه چاهی که اسپیتال باشه چاهی که تو حکومتی اداره باشه چاهی که پرایوت اداره باشه چاهی که انشورنس کمپانی باشه هر جایی که تو هر چیز رکسته اون ریکارد حتی شما شاید کسته وش کردن که منی بعض قشم من نیوز وشنین یا من چیزا کسته وشنین که فرض مثلا گو دیپلمات شسته یا گو سرکاری آدم شکسته همیشه قچه آدم است تا کی قدگو کس کی ملاقات نه د پالیش یک دنه شته درو ټایپ کړی هر چیز کی یو مګه ټایپ نه ټایپ کړی او ریکارډ کسته درو جوړ کړی او زمان بریز ما کسته یک معما بود که یاره اینا چه قص کلو ریسورسز خور چه قص وسایل خوره ریکارد هر چیز رکسته عام آدم رکسته گرفته از استودنت گرفته از مریض رکسته گرفته تا دیپلماتس تا هر کس هر چیز شرکسته من ریکارد جو نه و بس از بعد کسته اینا لکسته ما درو کی دور ای آی ماده یا فر مثال دور زی کی مثلا انسانا قد ای آی تو چیز دیفرنس نی کی تو میخوای چیزر نشود باز مفهم که یاری هی ریکارد کسته اونا بنیاد میشه که بنیاد ازو کسته اونا ریل ورلد چیزا کسته سولوشنز کسته برو بدن کیار مگیار او ریکاردا کسته بنیاد چیز جور میشه بنیاد کیس استادیز کسته جور میشه از دل ازو کیس استادیز کسته تو میخانی اگر فرض مثال یک قانونی اسپکت کسته تو میخانی تو بنیاد امزو خوب بهترین امزو خاطر قانون از نکسته ترقینه پیش مور امزو خاطر خب بهترین قانونا کسته داره د بنیاد امزو فر مثال اگر تو چیز است علی مطلب گاڑی است اگر مثلا اکسیدنت نه اونا کسته من ریکارد موره کجا اکسیدنت شد چیکار شد چیزا کار شد د بنیاد ازو کسته استریت لایت چیکار کنی سړک چیکار کنی پیدستریان چیکار کنی جای سایکل چیکار کنی تو خنی چیز کسته بدلی میشه اینیر کسته مگه کریتیکال تینکینگ چرا که هر کیسی کی در اونجا موشه هر چقدر کی آمیانه باشه هر چقدر کی در نظر مردم ساده باشه لیکن او یک پرکتیکل حصه لایف است دیگه اونار کسته او سیچویشن زرناز بس کی تو کلو او ایز سیکند نیچر شمشه که قدگو نو سیچویشن کروی درست اونا گام فهم که ما چی کار کنه بغیر از که زیاد سوچ کنه او بهترین فیصله رنه چرا که بس که کلو کیسوش کنه اینیر کسته مگه چیزا کسته ایر مگه کریتیکل تینکینگ که تو شروع هر کس که خدازی چیز فیس کنه برایش کسته سخت میشه تو فر مثال اگر یک نو آدم منی قانون استه یک نو آدم منی پولیس استه یک نو ټیچر استه یا فر مثال یک نو سایکولوژیست استه یک نو نرس استه یک نو ډاکټر استه یک نو پالیسی میکر منی حکومت استه سیچویشن که برای تو باید چرک سیچویشن کلوی دیگه تو اول مشی تو میگی یار این چیکار میشه لیکن جو هر دفعه که تو سیچویشن هر کی توخ کنی خوب بهترین جوابای چیز اوور تایم که تو تجربه زیاد میشه استه کریتیکال تینکینگ تو مثلا پروسس تینکینگ تو خود به خود اتوماتیک کسته جور میشه فول د قراری از وقت تو میتونی بهترین فیصله کسته تو کسته کنی امزو خاطر خود تو ویلیبل انسان کسته جور میشه تو دیگه امزو خاطر این مردم کسته امزو خاطری که مثلا پیش موره چرا که اینا هر هیچ چیز رو کسته فالتو نمونه و اینا کسته هر کیسی که جور میشه چای که کیس از ترافیک باشه چای که کیس از مریضی باشه چای که کیس مذهبی حتی باشه
دیگه تو اینا تمام از نکسته چیکار بشه؟ یک ولت کسته جور میشه، یک بنیاد نالج قوم میشه. علی در مقابلش شما سوچ کن، از ریز مور سوچ کن. علی دمانی علاقه از رم کسته شما یک بلوک مریض های دیگه انوکا کیسای کسته ما دیگه در نظر شما دکتر از مو کسته مدیکل هیستری جور نه، مدیکل ریکارد جور نه، بس آیو مدیکل ریکارد مدیکل هیستری رو پڑاو مونه خو نمونه نه. یا فر مثال مو چقدر کلو کیسای عدالتی میشه دیگه می تر کسته چقدر کلو کیسای اکسیدنت میشه. ما ویدیوهاش کسته بعض وقت ولی فیسبوک کسته توغنو که موتورسیکل امات پیدسترین زد، موتورسیکل امات خدرکشه ټکر کرد، موتورسیکل امات فر مثال قدریډي والا ټکر کرد. دیگالی تو اگر تو توغ کنی خود دیگه کس باش هر کدام از نار کسته کیس میشه، کیس استری کسته میشه بگیار خو مومنه سرخ این تر کنی یعنی کسته اکسیدنت کم نه. اگر مو این تر کنی یک فر مثال اینی تر یک سجشن یک تجویز مای اونو سجشن اونو تجویز د بنیاد اونجو کیس استریز کسته این نم کریتیکل تینکینگ خود بنیاد اونجو تو ترافیک خور بهتر میتن، د بنیاد اونجو تو سڑک خور بهتر میتن، د بنیاد اونجو تو خانه خور منی. فر مثال اگر اینجا خانه که در مخرطونه خانهش دور در خورد هر چیزیش کسته میگره د بنیاد امزو سیفتی خانار نو دیوایس جور کو، نو چیزا جور کو، نو دیزاین جور کو، مردمار بگی اینی کارار نکن دیگه. لازمو چقدر کیسی گیس گرفتگی میشه یا فر مثال امزو علا یک بلوک کیسای دیگه فر مثال شونه که نوکا د اونجی باشه دیگه هر کیسی که میشه اونا کسته ریکارد نه بریزو کسته زواد کسته اونا د بنیاد چیز میشه، بنیادی تعلیم کسته جور میشه، بنیادی زی که مثلا کسته دمنی امزو متعلقه فیلد کسته معادم را د بنیاد امزو مثالا کسته دیگه امزو خاطر کسته اونا پیش موره دیگه. مو کسته ریکارد ایت نمونی دیگه مو کسته امزو خاطر عدد ریکارد کدور نداره، عددی زی که هر سیچویشن اکش ده اونار کسته د بنیاد زو مو چیزا نداره. از امزو خاطر کسته مو ایز قوم کسته چیزم کسته نداره. حساب کنو که علمی قومی کسته یک تجربه قومی حال دیگه شخصیت یک فرد که جور میشه د بنیاد تجربهش هسته دیگه. از قوم اگر تو هستی تو اگر هر چیز خور تو ریکارد نکنی خود تو تجربه قومی نداره دیگه، از یک نسل د دیگه نسل نموره. خالی فر مثال کسته گو کسته باکول چی کم باکول کسته کم قد نوسیخ کسته فول یک ریزه دیوریشن نایکر لکی است درن و بعض جسته برخواسته کسته اکسپریانس آخ کسته منتقل نه خو از یک شخص دیگه منتقل شد دیگه اورم فول یک ریزه چیزیش کسته شخصی کسته دمانی اجتماع کسته نمیرسه. یکی مثلا مردم هر چیز خو ریکارد هر سیچویشن خو بزرگ کسته مایره د سکول خو د کالج خو د یونیورسیټیز خو د پروفیشنل اداره کسته ای چیزار کسته که مایره که یار اینی سیچویشن این شد اینی نتیجه شینی شد اینی تر شد اینی تر شد اینی تر شد او چیزا کسته خود به خود امپروو منه، خود به خود نو میتدا مای، خود به خود نو چیزا مای دیگه. شما حتی دزی لیولی کوکینگ را توخ کن تو یقین تو مای تو امیق قصتو بور خالی کسته طرفی گو دنه کتاب فروشی بور یا گو لایبرری بور یک کلان حصه سیکشنی کوک بوکس هستن که خاطر رو لکای کده که هر کس د بنیاد تجربه کسته اونار لکای کده دیگه. از مو کسته چیکار میشه که از مو کسته صرف اگر ایکا یاد داشت دختر خور ریسیپی خیاد بده دیگه یا فر مثلا گو زیاد که مطلب چیزا باشه گو دن یوتیوب چینل واس کنه لیکن ای که مطلب مو تجربه های خور کسته که لکاین ریکاردن اینا کسته واقعا از منیز مو کسته غیب است. امزو خاطر کسته کریتیکل تینکینگ را که تو میخوای اگر چیزا کنی نال شاید کسته برای تیچرا کسته ما چرکی اینا میخوایم از بلی تاپیکو خواست کلو دور بور ما میخواست میسه مذهبیشم بایرم بس ویدیو کسته دور درازم میشه. لیکن در نظر از ما شاید ما تنسته باشم واضح کرده باشم که اون تر که وعده کردم که ما یک تر ساده مثال اندو که یک وابام بهتره بفهمه، یک تیچری پرایمری کسته بهتره کسته برایش بفهمه، لیکن یک پروفیشنال آدم کسته بفهمه. او چیز است که او کسته که تو قد ریل ورلد سیچویشن در کسته تو اکسپوژر بری. خب برای کوابه کسته آسان میشه خودونش کسته منی ریل ورلد یک بلوک مثالا کسته تو آورده میتونی، لیکن تو باید دور کسته کار میخوای دیگه که تو ریل ورلد سیچویشن را بیری د بنیادی تجربه از خود مطابقی علم از خود مطابقی اکسپوژر از خود بیری سیچویشن اولاتخ بده بگینی پرابلم کسته سالف کن دیاله اگه که کسته گلوگ اکسپوژر درباره کوکینگ داره، درباره سیفتی خانه داره، درباره زی قد مردماش طور تا میشه، درباره فایننس که مطلب تو پیسه خور چطور بچت نی یا چطور اینوست منی هر ایکه داره، هر بابا داره، هر برار خوار کټه داره، هر خاله کاکا ماما داره، هر پرایمری ټیچر داره. او خبره الخ مطلب یک بچه که 4-5 ساله یا 6 ساله 7 ساله
خب یک تیچر از بنیاد از یک بلوک اکسپریانس داره، او خبره که مثلا ما چطور لیکای کدو خواندور یاد گرفتم، فر مثال کسته ما چطور کتاب را میخوانم، یا فر مثال ما چطور یاد میگیرم، چطور علم خور کسته که زمان هر بچه مختلف مدل داره دیگه، مختلف طریقه یاد گرفتو داره و او خبر است که ما قد مردم چطور دیلینگ کدوم، یا فر مثال ما تکنولوژی کسته قد چطور دیلینگ کدوم، یا کجا استراگل کدوم، چه قصد تجربه داشتم خالی و یک بلوک هر روز مردم قصه نه، بندار نه، گاسیپینگ، هر روز نیوز تو کنه، یک تنز نیوز کسته برو بدن میشه. خود نیوز کسته کلان سورس کیس استادیز است، کلو کیس استادی های هیلث والا کسته، ما کیس استادیز لا، ما کیس استادیز کرایم، ما کیس استادیز انونشن، ما دیسکوریز، ما هر چیز کسته اویلیبل است. صرف است که مطلب تو بفهمی که یار مطلب این ریال ورلد مسائل قد سولوشنز تو مطلب مختلف چیزار کسته تو گروه بندی میتن، تو هر فیلد که تو بگیری، تو میت بگیری، تو بیولوژی بگیری، تو لا بگیری، مدیکل کسته تو بگیری، فیزیکس بگیری، کیمستری بگیری، بیولوژی بگیری، تو پرابلمز کسته ملام شه، سولوشنز کسته تو ملام شه، ریل ورلد اپلیکیشنز کسته ملام شه، تو د هر لیول کسته ملام شه دیگه. در نظر از ما کسته این مطلب ما نمیگم که پریت کریتیکل چیز است، مطلب این کسته منیزی فر مثال کسته ما میخواستم کم چیزام کردم دیفرنسیز بدم که فر مثال کسته در دور یونان کسته چطور بود، در دور رومانس کسته چطور بود، در دور زمو کسته چطور است. بازو کسته کم ویدیو دور دراز میشه و باشه انشالله کسته در منی ویدیوی آینده کسته و حتی یک مذهبی اکسپیکشن کسته که ما گرداچ منده باشه ما گفتم کسته که اینجی انزیال اپلای میشه در منی مذهب از مو کسته ور مو میگری کسته کم ریورس مونی. خب بیل ما مذهبی اکسپیکشن بگم چرکی میتونه باز دوستا کسته در دل چی بوم نه که یار ما شاید کسته ولی مذهب تنقید نه، ولی مذهب کسته ما تنقید نمونم، لیکن ما شما صرف میگم که من مذهب از موم کسته از یالا سیچویشن است، اور کسته مو چیز میگه اور مو کسته توزیل مسائل میگه، لیکن بدقسمتی از او کسته ای است که او کسته تمامیر نمیده نه. این حال فر مثال منی مذهب چیکار میشه که مو کسته صرف یک دونه مجتهد داره، یک دونه فقیه داره. ما ایگه از امینجا گفتم نه که فر مثال تو که کریتیکال تینکینگ که مدرو گپشی میزنی برای از او لازمی است که تو فاندامنتال زیاد داشته باشه، یک بنیادی نالج تو داشته باشه که تو در بنیاد از تو فیصله بهتنی دیگه. دیگه اینجا ما خبر هستم که تو که برای که تو اگر میخوای مسائل دینی چیزا کنی تو یک بنیادی نالج علم، یک فاندامنتالز بنیادی دینی کسته تو داشته باشه که در بنیاد چیزا کنی. لیکن مسئله درسته که مو صرف میگری برای یک چند اسپیشالایز، برای یک چند فقیه کسته، این تنقید نیست، ما صرف یک ابزرویشن کسته شمار، یک مشاهده کسته شمار دارم گو. بازو چیکار میشه که مردم کسته پرسان مسائل خوره، هر مسلک است یک کیس استادی، هر مسلک است یک چیز است. بازو مجتهدا کسته جواب میده، باوجود امزو کسته یوزفولنس است که در بنیادی مسائل مذهبی کسته اور کسته چیزا میده دیگه. این یک علمی یک دینی علوم است که مثلا کسته بنیاد اکسپلین میشه در بنیاد از اون مسائل کسته. لیکن اگر فر مثال کسته امیتر که ما گفتم مو اگر صرف اگر اینج کسته فقیه خود اینج در تاپ ششته نه مردمه کسته اینج ششته دیگه. اگر فر مثال مو قصد بنیاد کیس استادی ابراهیم مازلو روش کردی تو که مطلب کیس استادیز که خواند مطلب اگزمپلری آدم و برای خیلی دن ساده مدل جور کرد. ال تو کو منی دینم کسته می مدل کسته استعمال میشه. منی دینم اگر شما تو کنین انسان کسته اول بنیادی ضروریات چر کسته موگه اکثری مسائل دینی کسته دمنی انزیلی اول بعضوات بله سیفتی مورا تو اگر مطلب این ضرورت پورا نشد برای سیفتیت نموری مثلا مسائل دینی کسته ما درو گپش میزنم هم کسته مازلور کسته بریش اپلای نه. لیکن مسئله چیز است، مسئله او جای است که مثلا مو گیار مثلا کسته اگر تو یک مسائل دینی کی داری اگر یک انتر ساده مدل کی بده بس برای مردم که فایده میشه که یار اگر تو فر مثال اگر تو اینی ضرورت تو کسته پورا ای ضرورت پورا نشده تو نمیتونی دزی بوری. اگر ای ضرورت پورا نشده تو دزی لیول رفتن نمیتونی، از ضرورت پورا نشده دزی لیول کسته رفتن نمیتونی. خالی این چیزا کسته دمونی دین کسته گفته میشه لیکن اون کسته جسته برخه چیزا میشه در صورت یک کوهرنت مدل، یک مدل ثابت کسته در دست مردم دادن میشه که مردم رو بگیار اینی الگوریتم یا اینی مدل یا اینی طریقه کاره در بنیاد امزی تو خود تو بشی سوچ کن. اگر مردم ها انزیال بیده یک بلوک مسائل مردم حل میشه، دین فول آسان میشه، مردم ها کسی ضرورت نمیشه که هر چیز کسی از مولا کسی پرسان کنه. بس
دیگه امزو خاطر یک بلوک مردما کست خودونچ کست ججمنت دینی خور کست دمیتن دیگه ما دینوان مثال بدم اگر فر مثال اگر تو گوشنا بودی کوره تو چیزا بود اگر تو دوزی کده خود تو نمیتونی دیست کٹ کنه چر که تو و معاشره کست و فیل شده که مثلا کست تو رو بنیادی ترین ضرورت که فر مثال ضرورت خوراک دسته تو اگر فر مثال لوج هستی دیگه یا فر مثال کست تو جان تو د خطر سیفتی تو خونچ نموره که بشینی نماز بخوانی تو روزه بیر تو گرم اول از جان خزمانی خطر برو بدر کنه محفوظ که شدم از بعد ما کست طرف نماز و روزه خو تب طرف چیزی کستم برم یعنی روزه نماز یعنی چیزا که سلف اکچوالایزیشن خود د ټاپی پیرامید شته دیگه تو ول دیگه ضروریات خور کست تو غمنی دیگه همزو خاطر کست تو یک ساده مدل است که من دینم استعمال نه مطلب لاجیک فقها هم است لاجیک دینم کست د بنیادم زی است لیکن انزیل تولز انزیل مدل انزیل چیزا کست فقها نم د فقها کست صرف خود خوره تمام چیزا کست د خود خورده دیسیژن د خود خورده پورا بردنی سوچ کدور صرف برای خود خورده عام مردمار شل عام مردمار اجازت نمیده اینی کست همزو خاطر ما گفتم که است این پیرامید کست انتر الان کی پیرامید باید انتر باشه هر انسان تو باید یک مدل بده بگر تو خود تو سوچ کو خود تو دنزی نتیجه کست برسی کوشش کنو هر جاش که تو نرسیدی بس بیشک تو پرسان کن لیکن یک بلوک مردما کست سوچ کو دور ټوټلی چټی ده مطلب دماغ ولا اس سره گفتیز نه کست ټوټلی چټی ده خالی مگر ما کست چیزان مولا پیش باشه و هر چیز کی مار گفت بس ما کست اور فالورم پورا سوچ کو دور کرایه ده د تعول مولا کده مانم مطلب کست مولا انج بد کارن ما تنقید نه مثلا کست ما صرف درو مگم کی او زمان یک معاشره پیش موره او زمان کست یک مردم پیش موره از لحاظ دینی حتی مگم مردم دینی مگم که خود از دو بشنی سوچ کن چرا که مقصد دینی هم است که مثلا تو رو مگه که از منی تاریکی تو رو طرفی نور ببره دیگه من الظلمات الی نور دیگه تو از منی تاریکی طرفی نور ببره نور مطلب سلف اکچوالایزیشن شد دیگه تو تیم رفته تو اگر تو خود تو سوچ نکنی تو از خود خو کریتیکل مایند داشته باشی تو از خود کست اگر آزادانه فکر نتنی سوچ نتنی خب از در نظر از ما تو از لحاظ دینی ترقی نکرده دیگه یک از شخصیت یا فرمسال روح تو هر چیز که تو مگی خود تو پیش نرفته دیگه همزو خاطر کست تو در نظر از ما کریتیکل تینکینگ د زو لیول هم هسته لیکن بدقسمتی ترسته اونجی پرکتیکل لایفی تر شده که هول شده چرا که مذهبی مطلب ما د زین نیاز بگم که مطلب کست اینا همیشه کست میتر بده اینا الفر مثال اگر شما منی هندو مذهب تو کنین منی زو کست نالج یا علم کست صرف محدود دگیر کی بوده صرف کست دگیر براهمنز بوده دیگه یالی امو تر کست دمنی گاز زرتشتیا کی بوده اونا کست چیز بوده که صرف دگیرم زو ملاها از نا کست بوده صرف د ټاپ لیول بزورم کست دیگه منچ کاست سیستم بوده منی ایران کست ام منی انډیا کست د بنیاد زو خو آریان قوم کست کی نادرو ذکر شر کست کی مون دیگه نا کست بلی انډیا و بلی ایران کست قبضه کده بوده بگو از بیرو که ماده بوده ناگو نسل نبوده اونا کست فر مثال یک کلچر بوده یک مردمی کی یک سیم کلچر داشتن سیم مذهب داشتن سیم چیز داشتن منی از نکست کاست سیستم کافی بوده و زمو علما از نکی بوده اونا علم را کست صرف ده حد خود محدود داشتن باز استه که مرتب تاریخ کی پیش موره دور کی تیر موره چرکی او محدود طبقه بوده که صرف علم ده پیش از نبوده باز استه کست او چیکار میشه که زبانی مردم کی بدلی میشه کلچری مردم کی بدلی میشه چیزا کی بدلی میشه او مردمایی که دبله صرف محدود نسل بوده استه اونا کست حتی چیکار نه که مو زبان کست از گیر مورال کونه زبان اوستایی خو بین رفته دیگه فارسی خو زبان اوستایی نه دیگه ال زبان سانسکریت دمنی انډیا کست از بین رفتن ال چیکار میشه که یک نو جنریشنای سانسکریت د یو سټیج میرس یک نو چیزای سانسکریت کست اونا کتابای مذهبی خورد لا خواندنه میتونسته اونا صرف اکتینگ مکده که یاری کتابای مقدس است منیزی کست فول بعض چیز است که صرف مو خبری و یک زبان است یک چیز است که صرف مو خبری لیکن اونا خبر نبوده اونا ایو راز چیته ماشکارش دچیم که یوروپیانز کی ما اونا منی انډیا کې ما منی پاکستان کې ما کې مولار کې مګر شموي کتابار مور بکین پر چیز که مولا کی مګر مو خود نو یاد نه درې یک بلوګ زنار کسته بازم خاطر انګریزا کسته دستکارم شو و ډیکوډینګ ونه دیگه نال کسته د اینجم کسته مطلب مانم صرف د منی مذهب از مو کسته ای مطلب تمامی مذاهب کسته تقریبا اون مترسته که اونچ کسته یک خاص طبقه کسته بله علم قبضنه اور کوشش نمونه که مطلب د
مردم کس چیز کن یعنی اجاره داری بلی علم کسته و این در دور ای آی در زی دور که تو هر چیز پیش مردم اویلیبله که ما همونطور که در شروع ویدیو گفتم که تو مگیاره ای کوابا پریشان استه ٹیچرا پریشان استه حکومتی اداره کسته پریشان استه که مگیاره مو بچار کی تعلیم میدی تربیت میدی تنهش نه فرم سال بعد 16 سال تعلیم 18 سال تعلیم اوناد دگ استیج بیرسه کی یار او مو بریزی کی گول کده دی مو خود ترکینج تیاری کده دی ایر خو الریدی گا ای آی اسپیش مو گرفت عالم چیکار کنی دیگه دمزو خاطر د زی دور کسته کریتیکل تینکینگ بسیار بسیار کسته اهم است که مطلب کسته او صرف اجاره داری سوچ کدو فکر کدو در حد یک طبقه نباشه باید کسته پوره مردم کسته بیتنه باز کسته یک قوم میتره شانه به شانه دیگه مردم ور اگر نه تایپای کسته موشه خب دوستا کسته این ویدیو کسته کافی دور دراز شد ما مزید گوام کسته بریزی بود که میخواستم بگم لیکن چرا که ویدیو دور دراز میشه ما همیشه کسته ویدیو رو منج بندم لازمی است که در ذهن شما کسته میتونه گلوک سوالا آماده باشه چرا که مطلب تاپیک واست است چیزا بود ما کوشش کردم کم دیتیل بگم تاکه دماغی دوستا کسته ذهن نشین شده همزه خاطر کسته میتونه برای باز دوستا کسته بعضی اکسپکت ازی کسته بازم واضح کلیر نشده باشه دیگه اگر دوستا بعض اکسپکت ازی کلیر نیست یا شما سوال دارین یا شما ایدیا دارین یا شما تنقید دارین یا شما حتی مگنیاری گبای تو غلطه ماستو که بهتر گپ خبرم یا الټرنیټیو ضرور کسته دزمه بیرسن ما کسته خوشحالم شم یک جهان تشکر